امیر عباس هویدا که با سقوط حکومت پهلوی و پیروزی انقلاب اسلامی در یک تصمیم عجیب از کشور خارج نشد و خودش رو به انقلابیون تسلیم کرد، در 2 جلسه دادگاه به قضاوت حاکم شهر صادق خلخالی محاکمه شد و به اتهام‌های مختلف از فساد گرفته تا خیانت به ملت به عنوان مفسد فی الارض حکم اعدام گرفت. در حالی که گروهی از انقلابیون مثل بازرگان و بنی سعد در تلاش بودند تا جلوی اجرای این حکم رو بگیرن، ولی کسانی که تصمیم به حذف هویدا گرفته بودن این فرصت رو بهشون ندادن و در یک اقدام عجیب در همون روز صدور حکم اجراش هم کردن و به زندگی امیر عباس هویدا پایان دادن. درباره اینکه این حکم چرا و چطور اجرا شد روایت‌های مختلفی وجود داره. در توضیحات این اپیزود 2 تا لینک گذاشتم که در 2 قسمت مختلف از برکناری هویدا در دوران حکومت پهلوی تا برگزاری دادگاه و صدور حکم اعدامش رو روایت کرد. پیشنهاد میکنم حتما این قسمت‌ها رو ببینید و بعد همراه من بشید تا بگم چرا اجرای حکم اعدام هویدا و محل دفنش تبدیل به یک مسئله تاریخی و یک راز تاریخی شد و هنوزم که هنوزه روایت‌های مختلفی براش وجود داره. وقتی 18 فروردین سال 1358 دومین جلسه دادگاه هویدا برگزار شد، شاید کمتر کسی فکر می‌کرد که این روز به عنوان روز اجرای حکمش هم در تاریخ ثبت میشه. تاریخی که حتی روی سنگ مزار هویدا به عنوان تاریخ وفاتش حک نشد. بعد از تموم شدن جلسه دادگاه و 1 ساعت شور، قاضی دادگاه به عنوان مفسد فی الارض حکم اعدام رو برای نخست وزیر محمد رضا شاه پهلوی یعنی امیر عباس هویدا برید. با وجود اینکه روزنامه‌های دوران انقلاب همگی از تیرباران هویدا در برابر جوخه اعدام نوشتن، اما بعد از گذشت چند سال روایت‌های دیگه‌ای از چگونگی مرگ نخست وزیر دوران پهلوی مطرح شد. یکی از این روایت‌ها رو ابراهیم یزدی وزیر امور خارجه دولت موقت داشته که سالها بعد تو مصاحبه‌ای گفته: وقتی هویدا را از پادگان جمشیدیه به مدرسه رفاه آوردند، به من گفت که فلانی، من حرفای زیادی دارم که باید بزنم. این خیلی طبیعی بود. فردی که 14 سال نخست وزیری یک نظام را کرده است، اطلاعات بسیار گسترده‌ای از درون نظام داشته باشد. پیشفرض من این است که می‌خواست راجع به نظام گذشته حرف بزند. من با توجه به اینکه اطرافیان شاه یک عداوت خاصی با هویدا پیدا کرده بودند و به همین دلیل او را به زندان انداخته بودند، نگران بودم که در آن اتاقی که همه فرماندهان نظام قبل در آن بودند، او را در آن اتاق خفه‌اش کنند. بنابراین من در مدرسه رفاه یک اتاق دیگری را ترتیب دادم که هویدا را آنجا تنها نگهداری کنند. من به آقای خمینی گفتم که هویدا اسرار زیادی دارد. زمانی می شود که ما می گفتیم خاندان پهلوی فاسد بودند و روابط کثیفی داشتند. خب ما مخالف بودیم و می توانستیم هر حرفی را بزنیم. اما نخست وزیری که 14 سال مسئول بوده است می خواهد حرف بزند. باید بگذاریم حرفش را بزند. آقای خمینی پیشنهاد من را پذیرفت. به خلخالی گفت همانجور که فلانی می گوید عمل کنید. یزدی در جواب سوالی در مورد نحوه اعدام هویدا میگه: هنگامی که هویدا شروع کرد که بگوید در دوران 14 سال زمامداری او به عنوان نخست وزیر شاه چه اتفاقی افتاده است و خاطراتش را کار کند، رئیس جلسه به دادگاه تنفس کوتاهی می‌دهد. موقعی که هویدا به راهروی دادگاه می‌آید، یکی از آقایان روحانی که آنجا بوده و من مایل نیستم الان اسم او را ببرم، در راهرو با هفتیر کمری خودش او را می‌کشد. بدین ترتیب آقای هویدا را میبرند روی صندلیاش مینشانند و عکس برمیدارند و حکم اعدامش را برایش قرائت میکنند و بعد میبرند. اصلاً چنین چیزی نبود که اعدامش کنند. عباس میلانی هم تو کتاب معمای هویدا روایتی مشابه روایت ابراهیم یزدی داشته و تو این کتاب نوشته: به محض آنکه پای هویدا به حیات رسید، یکی از کسانی که در پشت سرش می آمد هفتیری به دست گرفت و گلوی هویدا را نشانه رفت و 2 تیر خالی کرد. هویدا به زمین افتاد و خون از رگ گردنش فواره می زد.
هویدا که میدانست زخمی مهلک برداشته، به شخصی به نام کریمی که در صف همراهان خلخالی بود رو کرد و به تمنا خواست که جانش را بستاند. کریمی هم ظاهراً از سر لطف 7 تیر را به دست گرفت و تیر خلاصی بر جمجمه هویدا زد. به اعتبار عکس‌هایی که از جسد هویدا منتشر شد و همچنین به استناد گزارش رسمی پزشک قانونی و مشاهدات دکتر فرشته انشا میتوان گفت که بیشک هویدا را نه یک جوخه اعدام بلکه 3 گلوله 7 تیر کشت. میلانی همینطور این ادعا رو تو کتابش مطرح میکنه که برخی میگویند که خلخالی به هویدا تیراندازی کرد، در حالی که بقیه فردی به نام قفاری را گناهکار اعلام میکنند. اصغر رخصفت رئیس وقت زندان قصر در این باره میگه در آن دوره آقای هادی قفاری بدون آنکه مسئولیتی داشته باشد به زندان قصر رفت و آمد داشت. متهم میبرد و میآورد، اسلحه میبرد و میآورد. در روز دادگاه هویدا که او را به حیاط پشت زندان برده بودند و هادی قفاری با 1 تیر هویدا را پیش از اعلان حکم کشته بود، یادم است وقتی صدای تیر در یک وقت غیر متناسب آمد بسیار ترسیدم. وقتی سمت صدای تیر رفتم فهمیدم آقای قفاری هویدا را کشته است. ابوالفضل حکیمی نماینده مردمی که تو دادگاه هویدا حضور داشته در این مورد گفته مدتی که گذشت تنفس دادند و هویدا را از در پشتی دادگاه خارج کردند. من به دنبال ایشان رفتم. هویدا را از پله‌ها پایین برده بودند. آن بخش از ساختمان زندان قصر یک حیاط کوچک بود که در انتهایش 2 اتاق شبیه سلول انفرادی وجود داشت. ناگهان از سمت سلول‌ها صدای گلوله آمد. لحظاتی بعد آقای خلخالی و آقای قفاری از آن اتاق خارج شدند. آقای قفاری یک کلت کمری در دست داشت و خلخالی با سرزنش به او میگفت دستت چرا میلرزید؟ فهمیدم هویدا را کشتند. اما هادی قفاری این ادعاها رو رد میکنه و این روایت از کشته شدن هویدا رو حاصل داستان سرایی میلانی میدونه. اون سال 1397 تو گفتگویی با خبرگزاری ایرنا در جواب به موضوعاتی که عباس میلانی مطرح میکنه گفته بود همش داستان سرایی است. میلانی کسی است که از بیرون میخواهد انقلاب را ترسیم کند. با خواندن نوشته‌های او میتوان پی برد که حرفها و مستندات او خیال پردازی و اتهام زنی صرف است. میلانی چیزی شنیده است و دارد تحلیلش میکند. من هیچ نقشی در این پرونده نداشتم. هر کس این حرف را میگوید او را به روز قیامت حواله میدهم. جرمم فقط این بود که در دادگاه علنی 10 دقیقه به عنوان تماشاچی حضور داشتم. من اسمم از خودم بزرگتر است. آنها منتظر هادی قفاری بودند. تا به دادگاه رسیدم یکی از آقایان دادگاه بلند شد و من را در صف اول دادگاه جای داد و نزدیک هویدا نشاند. بعد که تقریباً دادگاه داشت تمام می شد و متهم را بیرون بردند بلند شدم و رفتم. این همه ماجرا بود. اما اینکه قاتل هویدا کیست؟ قاتل کسی است که حکم را می دهد و حکم را جناب آقای خلخالی دادند. من نمیخواهم دفاع و نه خدشه‌ای وارد کنم. قفاری همینطور در جواب به این سوال که حدس میزنید چه کسی به هویدا شلیک کرد میگه هیچ کس جز آقای خلخالی و خدا نمیداند چه کسی هویدا را کشته است. هر کس چیزی بگوید دروغ گفته است. خلخالی تو کتاب خاطراتش بدون اینکه به نحوه به قتل رسیدن هویدا اشاره کنه از آخرین صحبتاش با هویدا نوشته که شاید با خوندنش بشه حدس‌هایی زد. حدسایی که خلخالی رو به عنوان ضارب هویدا معرفی میکنه. خلخالی تو خاطراتش آورده جرم‌های دیگر را او یکی پس از دیگری از جمله ارتباط او را با اسرائیل و تعمیر مقبره‌های عکا و حیفا شمردم. او تقریباً گیج شده بود. مانند کسی که سرسام گرفته باشد گفت تکلیفم چیست؟ گفتم تکلیف این است که آخرین دفاعیات خود را بکنی. مثل اینکه متوجه منظورم شد. لذا گفت من نمیگویم بی تقصیر بودم. کارهای مفیدی هم کردم. سبک سنگین بکنید. میخواهم تاریخ 25 سالی ایران را بنویسم. به من مهلت بدهید تا در فراغت بتوانم تاریخ را بنویسم. گفتم بعد از این تاریخ نویس زیاد خواهد بود و سبک سنگین کردیم. جزای شما همان جزای مفسدین فی الارض است. ایشان روی این کلمه چون خودش غربی بود توقف کرده و مناقشه میکرد. من گفتم کسانی که در روی زمین فساد و تباهی را گسترش میدهند جزای آنها مرگ است. پس از شنیدن این سخن او به عجز و لابه افتاد ولی دیگر دیر شده بود.
آقای جنتی و آقای آذری و آقای محمدی گیلانی و دیگران هم به عنوان حکم حضور داشتند. من از همه خواستم که جلسه به هم بخورد. هویدا را از جلسه بیرون برده و از پله‌ها پایین آوردیم و به طرف حیاط مجاور حرکت دادیم. او که متوجه قضیه شده بود به من گفت: بگویید احمد آقا فرزند امام بیایند و یا با من تلفنی تماس بگیرند. گفتم: کار فوق‌العاده‌ای که برای احمد آقا کرده اید این بود که بر فرض دستور دادید برای ایشان و یا همسر امام و یا دختران ایشان گذرنامه صادر کنند. این مسئله‌ای نیست که بتواند به شما کمک کند تا تبرئه شوید. هزاران نفر آواره و در خارج از کشور به سر می بردند، ولی همسران و فرزندان و پدران و مادران آنها در داخل کشور بودند و نمی توانستند گذرنامه بگیرند و حتی زندانیانی بودند که اجازه ملاقات در زندان را با فامیل خود نداشتند و سرانجام به سرنوشت گروه بیژن جزنی و شیخ نصرت الله انصاری و شیخ عبدالحسین سبحانی دسفولی گرفتار شدند و حالا قبرشان هم معلوم نیست. خلاصه می توانید وصیت کنید. هویدا در حالی که عرق میریخت گفت: حضرت خلخالی، من نمیگویم مرا اعدام نکنید، ولی خواهش میکنم به مدت 2 ماه اعدام مرا به تأخیر بیاندازید. دولت موقت به من وعده داده است. من گفتم: اصل تفکیک قوای ثلاثه، مقننه و قضاییه و مجریه را دولت موقت هم قبول دارد. خلاصه هرچه او اصرار کرد من قبول نکردم و گفتم وصیت خود را بنویس. او گفت: حضرت خلخالی، 1 میلیارد دلار به شما میدهم تا شما این کار را به عقب بیاندازید. گفتم: اینها شعر است و من نمیتوانم در پیشگاه ملت ایران جوابگوی تأخیر محاکمه و اعدام شما باشم. هویدا گفت: سلام مرا به مادرم برسانید و بگویید به دیدن من بیاید، چون او علاقه زیادی به من دارد و غیر از من کسی را ندارد. گفتم: مادران زیادی بودند که گریه می کردند ولی نتوانستند عزیزان خود را قبل از اعدام ببینند. ولی ما هرچه گشتیم تا مادر هویدا را به دیدن پسرش ببریم، او در دسترس نبود. هویدا حاضر به نوشتن وصیت نشد تا شاید دستور اعدام او به تأخیر افتد و همین را فرجه حساب می کرد و شاید تصور می کرد دستی از غیب برای نجات او بیرون بیاید. ولی چاره‌ای نداشتیم و سرانجام حکم را اجرا کردیم. پس از آن من داخل زندان آمدم. افراد مسئول از جمله نراقی به من گفتند چه باید بکنیم؟ گفتم: درباره چه چیزی و چه کسی صحبت می کنید؟ گفتند: درباره هویدا. گفتم: کار او تمام است و هویدایی دیگر در عالم وجود ندارد. به دنبال این گفتگو صدا به همه جا پیچید. آنها تلفن‌ها را وصل کردند و خبر به جهان مخابره شد و مانند بمب در سراسر جهان صدا کرد. وقتی که خبر به مهندس بازرگان و یزدی و سباقیان رسید، آنها مانده بودند که جواب لبلان وکیل فرانسوی را چگونه بدهند. گویا آنها وکیل مدافع از فرانسه خواسته بودند و او در راه بود. وکیل یاد شده پس از شنیدن خبر از ترکیه به فرانسه برگشت. از خاطرات خلخالی 2 نکته رو میشه برداشت کرد. یکی این که قبل از دادگاه حکم مفسد فی‌الارض بودن امثال هویدا برای انقلابیون محرز بوده و سوال و جوابهای داخل دادگاه خیلی تأثیر روی نتیجه و حکم نداشته. و یکی دیگه این که خلخالی چه خودش و چه دیگری حکم اعدام هویدا را اجرا کرده باشن، خلخالی در صحنه حضور داشته و از اونجا که طبعش این طور بوده که خودش رو در معرض دید و توجه دیگران و به خصوص رسانه ها بذاره، طوری وانمود کرده که در لفافه همه بگن که کار خلخالی بوده. اما هرچی از ماجرا گذشت و انتقاد به این مسئله زیاد شد، همه پا پس کشیدن و کس دیگه ای رو مسئول اجرای حکم هویدا دونستن. در اون زمان محمد رضا شاه در باهاما حضور داشت و چون آمریکایی ها ازش خواسته بودن فعلا در مورد سیاست اظهار نظر نکنه، نتونست در این مورد پیامی بده، ولی عکسی ازش تو سواحل باهاما با لباس شنا که در کنار عکس جسد هویدا توی روزنامه‌ای منتشر شد حسابی جنجال به پا کرد. اما بعداً تو مصاحبه‌های تلویزیونی و با روزنامه‌ها از این اقدام جمهوری اسلامی خیلی شدید انتقاد کرد و این اعدام‌ها به خصوص اعدام هویدا رو نشونی سبعیت نظام جدید دونست. در مورد خمینی هم 2 نظر کاملا متفاوت وجود داره. یکی مثل خلخالی از حمایت خمینی حرف میزنه و تایید خمینی رو برای این کار تو خاطراتش میاره و بعضی هم مثل حاج شیخ حسین کرمانی پدر خانم آقای محمد علی انصاری هستن که تو خاطره هاشون از مخالفت و بی اطلاعی خمینی صحبت میکنن.
کرمانی تو مصاحبه با عصر ایران اینطور خاطرش رو نقل کرده: خدمت امام نشسته بودم که آقای جنتی که دادستان اهواز بود آمد و میخواست اجازه اعدام یک نفر را بگیرد. امام فرمود اگر قتلی انجام داده میتوانید وی را بکشید. آقای جنتی خیلی اصرار کرد. امام فرمود همین که گفتم. آقای جنتی گفت پس چطور هویدا را کشتید؟ امام برافروخت و عبا را به طرف وی پرت کرد و فرمود من هویدا را کشتم؟ اصلا من خبر داشتم که هویدا کشته شده؟ آقای جنتی پا برهنه جلسه را ترک کرد و کفش‌های وی را بعداً بردند. لذا امام نقشی در قتل هویدا نداشت. حتی حاج ابوالفضل توکلی بینا هم تو خاطرش در تایید مخالفت خمینی میگه که بازرگان تونسته بود حکم عدم اجرای اعدام رو ازش بگیره. اون میگه مهندس بازرگان از امام نامه گرفته بود که فعلا هویدا را نکشند. قبل از اینکه بازرگان وارد شود به خلخالی خبر رسید و هویدا را تیرباران کرد. بازرگان با چند نفر دیگر که وارد شدند خلخالی گفت دیر آمدید. به هر حال تمام این خاطرات حدود 40 سال بعد از اعدام هویدا روایت شده و در اون زمان کسی نخواست و یا حداقل نتونست جلوی خلخالی رو بگیره و فاصله حضور هویدا در دادگاه تا انتقال جسدش به سردخونه چند ساعتی بیشتر طول نکشید. اما محل دفن هویدا هم موردیه که دو تا نظر متفاوت دربارش وجود داره. هم خلخالی و هم هادی غفاری مدعی بودن جنازه هویدا به عکای اسرائیل منتقل شده چون امام تصمیم درباره اون رو به خانواده‌اش سپرده بود. خلخالی تو خاطراتش نوشته پس از اعدام هویدا بنا بود جنازه او را ابتدا به پزشکی قانونی و سپس به اطراف کهریزک منتقل و در آنجا به خاک بسپارند، ولی موضوع پیگیری نشد و ما هم متوجه نشدیم و جنازه او به مدت 3 ماه و اندی در پزشکی قانونی ماند. ابراهیم یزدی به دستور بازرگان از یک طرف و یهودی ها و بهایی ها و فراماسون ها و اسرائیلی ها و فرانسوی ها از طرف دیگر دست به دست هم داده و جنازه را در یک تابوت گذاشتند و با ایرفرانس به فرانسه فرستادند. در آنجا تعدادی از به اصطلاح نویسندگان و روشنفکران ماسونی دور جنازه جمع شدند و هر یک به فراخور استعدادی که داشتند فحش و ناسزا به دادگاه انقلاب و به من و به رهبر انقلاب دادند و از این طریق خوشخدمتی خود را به صهیونیسم بین الملل نشان دادند. آنها سپس جنازه را با طمطراق به اسرائیل بردند و در فرودگاه لود تل‌آویو تعدادی از وطن فروشان و ساواکی ها و اسرائیلی های تروریست به دستور مناخیم بگین با رژه نظامی و سلام مخصوص و پرچم طاغوتی ایران و آرم شاهنشاهی تشییع جنازه کرده و آن را به الخلیل بردند و در قبرستان یهودی ها و در کنار قبر پدرش دفن نمودند. عباس میلانی اما تو کتاب معمای هویدا با دلایل مختلف نشون داده جنازه با هویتی دیگه چند ماه تو پزشکی قانونی نگهداری می شده و با پیگیری یکی از بستگانش دکتر فرشته انشا و با اسم دیگه‌ای تو بهشت زهرا مدفونه. چند سال بعد تاریخ پژوهی پیگیری کرد و حالا دیگه روشن شده که ادعای انتقال جنازه و دفن هویدا تو اسرائیل نادرست بوده و روایت درست همونیه که فرشته انشا گفته، در بهشت زهرا و با نام دیگر مدفون است. عبدالله عبدی مستندساز در این باره نوشته بنا دارم بگویم با مطالعه تاریخ و کنار هم قرار دادن تکه‌های پازل میتوان به نتایج جدیدی دست یافت. در خاطرات خانم فرشته انشا از بستگان آقای هویدا و پزشک مخصوص ایشان در دوران بازداشت او ذکر شده: 1. برای دفن ایشان به مشکل برخوردیم چون مقبره خانوادگی ایشان به آبریزگاه تبدیل شده بود. 2. در روزهای قبل حین مراسم تدفین برخی دیگر جسدها را بیرون آوردند و نگرانی این بود که این فاجعه پیش بیاید. خود آن افراد یعنی انقلابیون شایعه کردند که جسد هویدا را خانواده‌اش به فرانسه بردند و آنجا دفن کردند. 3. او را در بهشت زهرا دفن کردند. 4. محل دفن هویدا نشانه دارد. 5. جسد هویدا 3 ماه در سردخانه مانده است. 6. بر قبر هویدا سنگ قبری گذاشتند. 7. نام واقعیش را بر سنگ ننوشتند و تنها اشاره‌ای غیر مستقیم به هویت کسی که آنجا در خاک خفته بسنده کردند. 8. تاریخ مرگ او 18 فروردین 1358 است. 9. روز دفن هویدا روز بعثت پیامبر اسلام بوده است.
با مستندات موجود کافی است تاریخ مبعث پیامبر در سال 58 را پیدا کنیم که تبدیل تاریخ قمری به شمسی کار سختی هم نیست. 31 خرداد 1358 تاریخ مبعث پیامبر اسلام در آن سال است. بنابراین تاریخ دفن امیر عباس هویدا 31 خرداد 1358 است. با یک جستجوی ساده در وبسایت سازمان بهشت زهرا می شود به آمار دسترسی داشت و تحلیل کرد. در روز 31 خرداد تعداد 62 فوتی که 36 نفر آن مرد بودند و در روز 1 تیر ماه تعداد 111 فوتی ثبت شده که 59 نفر از آن مرد بودند. بنابراین ما باید نام آقای هویدا را از بین 95 فوتی مرد رمزگشایی کنیم. با توجه به نشاندار بودن قبر هویدا باید دنبال نشانه بود. عباس یا امیر باید از نشانه ها باشد، چون نام هویدا در آن روزگار خودش به تنهایی عامل جرم بود. با محدود کردن دایره جستجو به نامهای کوچک عباس و امیر تنها 3 متوفا با نام عباس به چشم می‌خورد. کد بعدی که به رمزگشایی کمک می‌کند نام پدر هویداست، یعنی حبیب الله، و این کد آخر ما را یک راست میبرد به نامی عجیب در بین اسامی مندرج در وبسایت رسمی سازمان بهشت زهرا، حاج عباس واحد حبیب الله. تاریخ دفن 1 تیر ماه 1358، شماره ردیف و قطعه 374982. از یکی از دوستانم خواهش کردم با نشانی ردیف و قطعه مذکور محل قبر آن را پیدا کند و برایم عکسی از روی آن بفرستد. پس از ارسال عکس از سنگ قبر در نگاه نخست حیرت انگیز بود. همه چیز حکایت از محل دفن هویدا دارد. سنگ قبر را بررسی کنیم. نام حاج آقا عباس وحداد، فرزند حبیب الله مطابق با نام پدر هویدا. تولد 1297 مطابق با تاریخ تولد هویدا. وفات 31/3/58 مطابق با تاریخ تحویل جسد و دفن. به جز بخشی از نام همه چیز با مشخصات هویدا تطبیق دارد. تنها تفاوت سنگ قبر فامیلی وحداد هست که طبق گفته های خانم انشا نام واقعی او را بر سنگ قبرش ننوشتند. الباقی تمام اطلاعات مطابق هویت هویداست. اسم، تاریخ تولد، نام پدر، تاریخ فوت که البته تاریخ دفن و تحویل جسد است، شعر روی سنگ قبر و قطعه دفن همگی نشان دهنده دفن امیر عباس هویدا در بهشت زهرای تهران است. نکته جالب این است که بر روی سنگ قبر پیش از نامش حاج آقا و در سایت سازمان بهشت زهرا حاج عباس درج شده است. مسئله جالب دیگر این که اگر به سنگ قبرهای متداول دقت کنید همه آنها نوشته‌ای دارد مبنی بر آرامگاه پدری مهربان، آرامگاه همسری دلسوز و غیره. اما چون هویدا همسر و فرزندی در زمان مرگ نداشت از این عبارات استفاده نشده است. با توجه به این پژوهش و نوشته‌های عبدالله عبدی و کدهایی که از گفته‌های خانم انشا برداشت شده میشه گفت که جسد هویدا هیچ وقت به خارج از کشور برده نشده و آرامگاه اون در بهشت زهرای تهرانه. به پایان این قسمت از ویدئوی قاب تاریخ رسیدیم. در این 3 قسمت اخیر تلاش کردم که از برکناری و زندانی شدن هویدا در دوران حکومت پهلوی و برگزاری دادگاه و صدور حکم اعدامش و همینطور ادعاهایی که درباره محل دفنش وجود داره روایت‌هایی رو براتون داشته باشم. شما هم اگر در این مورد نظری دارید حتما در بخش کامنت ها برامون بنویسید. ویدیومون رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا از انتشار قسمت‌های جدید با خبر بشید. ممنون از اینکه همراه قاب تاریخ هستید. خدا نگهدارتون.